درود و وقتتون بخیر به پوشش ویژه نشست کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا درباره افغانستان خوش آمدید. امروز کانگرس آمریکا نشست ویژه پرسش و پاسخ درباره افغانستان برگزار می‌کند. این نشست توسط کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان برگزار می‌شود و به تحقیق و بررسی انتقام‌جویی طالبان از نظامیان پیشین افغان و همکاران قوای آمریکایی اختصاص یافته است. برای اولین بار سنجر ساحلی، یکی از روزنامه‌نگاران افغانستان، نیز در همین نشست در کانگرس شهادت می‌دهد. در یک ساعت پیش رو این برنامه را پوشش می‌دهیم و با مهمانان برنامه هم آنچه در این نشست می‌گذرد را به بحث و بررسی می‌گیریم. ابتدا میریم به کانگرس آمریکا و از همکارم عارف یعقوبی در مورد این نشست بیشتر بشنویم. نشست امروز در واقع بخش از یک سلسله نشست‌هایی است که کمیته روابط خارجی آمریکا درباره افغانستان برگزار کرده. می‌دانیم که در ماه‌های اخیر ما دست کم شاهد سومین نشست از این جنس اینجا در کنگره آمریکا بودیم. چند هفته پیش اینجا رینا امیری و همینطور تام وست، نماینده‌های ویژه آمریکا برای افغانستان شهادت دادند که سوالات بسیار سختی از آنها پرسیده شد درباره افغانستان، سیاست آمریکا در قبال افغانستان و همینطور مسائل حقوق بشری و مشخصا مسائل و موضوعات مربوط به زنان افغانستان. اما امروز اینجا هم قرار است 8 نفر در مجموع شهادت بدن که عمدتاً امروز کسانی هستند در این نشست که در نهادهای خیریه، نهادهای همینطور رسانه‌ای و نهادهایی که دولت آمریکا را برای انتقال افراد آسیب پذیر در افغانستان کمک کرده اینجا شهادت بده. از جمله سنجر ساحل، صاحب امتیاز روزنامه 8 صبح اینجا قرار است شهادت بده و در بیانیه‌ای که بیرون داده گفته که بر اساس گزارش‌هایی که روزنامه 8 صبح تهیه کرده در هماهنگی و همکاری روزنامه نیویورک تایمز نشان میده که وضعیت نیروهای امنیتی حکومت پیشین افغانستان زیر حاکمیت طالبان رقتبار است. علی‌رغم وعده‌ها و نویدهایی که طالبان داده بود، مثلا عفو عمومی اعلام کرده بود، اما در عمل این نیروها همچنان توسط افراد طالبان به صورت سازمان یافته شکار میشه، تهدید میشه، شکنجه میشه، زندانی میشه و در موارد هم این افراد به قتل رسیده. قرار است که امروز جزئیات بیشتر به صورت مستند، یک تصویر واضح و روشن و دارای جزئیات نسبتاً قابل قبول از وضعیت نیروهای امنیتی افغانستان زیر حاکمیت طالبان داده شود و همینطور نهادهای دیگر، مثلا نهاد موسوم به نوون لفت بیهایند اینجا امروز نمایندش اندی سالوان قرار است شهادت بده که بیشتر متمرکز روی این است که بعد از خروج شتاب زده نیروهای آمریکایی از افغانستان در سال 2021 در ماه آگوست، روند تخلیه همکاران محلی آمریکایی هم بسیار مشکلات داشته و هرج و مرج داشته و همچنان هزاران نفر در افغانستان ظاهرا هستند در معرض خطر که نیاز دارند تخلیه شوند. به عنوان مثال گفتن 50,000 نفر تا به حال درخواست داده که توسط این نهاد از داخل افغانستان به جاهای امن منتقل شود و همینطور امروز قرار است یک تصویر کلانتر ارائه شود از این که چگونه در سراسر آمریکا در نهادهای مختلف، در دانشگاه‌ها، در نهادهایی که مربوط به کهنه سربازان آمریکایی است، چقدر فشار زیاد از روی دولت بایدن که در مورد افغانستان باید پاسخگو باشند و کسانی که اشتباهات را مرتکب شده و وضعیت این گونه شده که حالا می‌بینیم باید پاسخ داده شود. به عنوان مثال در یکی از بیانیه‌هایی که امروز کانگرس منتشر کرد گفته که در واقع این نشست که امروز تا لحظات دیگر قرار است برگزار شود و ما جزئیات بیشتری خواهیم داشت، گفته که در واقع نمایندگی میکنه از نزدیک به 830,000 آمریکایی که در 20 سال گذشته در افغانستان مأموریت کرده در چارچوب‌های مختلف، مثلا بخش از اینها در قالب نیروهای امنیتی آمریکا یا پنتاگون یا وزارت دفاع آمریکا بوده، برخیشان در نهادهای کمک رسانی همکاری داشته و برخیشان هم مستقیما نهادهای آموزشی را در افغانستان مثلا دختران حمایت می‌کرده. این نشان میده که از طرف شاخه‌های مختلف مردم، طیف‌های مختلف مردم، اداره جو بایدن خیلی تحت فشار هست و قبلا هم همونطور که رئیس کمیته روابط خارجی مایکل مکال به افغانستان اینترنشنال گفت، این تحقیقات قرار است ادامه پیدا کنه و در هفته‌های آینده، ماه‌های آینده ما شاهد نشست‌های
بیشتر از این جنس خواهیم بود، اما هدف اصلی این است که معلومات و اطلاعات و اسناد و مدارک به حد کافی جمع آوری شود، اینا دوباره انالایز شود و بعد ببینن که بر اساس این اطلاعاتی که به دست میآید از افراد و نهادهای مختلف برای آینده کانگرس امریکا و دولت امریکا چه کار مشخصی باید در مورد افغانستان انجام بده که این جزئیاتش معلوم نیست، اما تا جایی که ما میدانیم اینجا قانونگذارا با ما گفتن کمک میکنه در پالیسی سازی، این که گام بعدی برای امریکایی ها در قبال افغانستان چیست. مثلا کمک رسانی به مردم افغانستان یکی از بحث‌های بسیار مهم است که اینجا در مرحله بسیار باریکی رسیده، یعنی بر همین روند عادی اینجا قانونگذارا با ما میگن که در حالت عادی در روندی که فعلا جریان داره اگر اینطور ادامه پیدا بکنه ممکن است کمک رسانی امریکا در افغانستان به بنبست برسه، به خاطر اینکه ملاحظات قانونی هست، باریکی‌های قانونی است و گزارش‌های مستندی که منتشر شده بخش از کمک‌ها به طالبان میرسه و قانونگذارا گفته که ما این را نمی‌خوایم. ببینید اینجا تلاش‌ها جریان داره تا یک رودمپ، یک دورنمای پیدا شود که امریکایی‌ها برای افغانستان و برای مردم افغانستان قرار است در آینده چی کار مشخصی انجام بده. حالا برگردیم به شما. سپاسگزارم عارف از جزئیات و گزارشی که ارائه کردید. در جریان گزارش خودت ما تصاویر زنده از نشست را نشر کردیم که اشتراک کننده ها در حال آماده شدن و وارد شدن به سالن نشست است. همچنان خودت را در جریان برنامه با خود می داشته باشیم. سپاسگزارم. حالا آقای ملک ستیز پژوهشگر روابط بین الملل را هم از ترکیه با خود داریم و بیشتر در این مورد صحبت میکنیم. آقای ستیز شما را به برنامه خوش آمدید میگیم. شنیدیم گزارش همکارم عارف یعقوبی را که قرار است چی در این نشست بگذره در کانگرس آمریکا. ما میخوایم از شما بپرسیم که واقعا انتظار چی میره از این نشست و در مورد موضوعی که اینا دارن صحبت میکنن امروز. سلام بر شما و بینندگانی که ما را تماشا میکنن. ببینید روند در واقع نظارت کانگرس از نهادها و شخصیت‌های مختلفی که در بیرون از ایالات متحده امریکا فعالیت میکنن و در داخل ایالات متحده امریکا فعالیت میکنن، حمایت‌های بین‌المللی این کشور را مدیریت میکنن، سیاست خارجی ایالات متحده امریکا را در واقع نسج میتن و شکل میدهند، یکی از پیشینه ترین فرهنگ در سیستم پارلمنتریزم ایالات متحده امریکا به حساب می آید. این روان به روش کار میکنه که خب شما میدونین کانگرس ایالات متحده امریکا یکی از نهادهای دستیار برای جامعه مدنی، نهادهای فکری، نهادهای اجتماعی، فرهنگی در ایالات متحده امریکا به حساب می آید و این نهادها به صورت گسترده برای ارزش‌های از قبیل حقوق بشرخواهانه، حمایت از دولت‌های فقیر دادخواهی می‌کنند و وقتی که اینا دادخواهی می‌کنند کانگرس ایالات متحده امریکا بر بنیاد گزارشات اینها، بر بنیاد مستنداتی که اینها مطرح میکنند، بر بنیاد تحلیل ها و پژوهش‌هایی که اینها مطرح میکنند جلسات در واقع نظارتی خود را راه اندازی میکنه و از طرفینی که در این در واقع مراودات ایالات متحده امریکا نقش عمده را بازی میکنند در واقع پاسخگویی می‌طلبه و از این سبب است که کانگرس ایالات متحده امریکا و اون اعضای کانگرس که در شاخه‌های مختلف، در فریکسیون‌های مختلف فعالیت دارند و بعد از طریق این فریکسیون‌ها در کمیته های کانگرس دستبندی می شوند، نظر به مسئولیت و مکلفیت هایی که در این زمینه دارند می آیند در این نشست ها شرکت می کنند و طرف مقابل را مورد در واقع پاسخ و پرسش قرار میدن و از اونها پرسش های بسیار جدی را مطرح می کنند، اطلاعات خود را بیشتر می سازند تا در زمینه تصمیم گیری این اطلاعات و تحلیل هایی که به دست میارند برایشان کمک بکنند. آقای ستیز، این سومین نشست از این دست است که درباره افغانستان در کانگرس آمریکا برگزار میشه. پیش از این هم نشست‌های بود که شاهدش بودیم و ما هم نشر کردیم. تام وست و رینا میری در حضور داشت. چیزی که بسیار برای مردم افغانستان مهم است این است که نتیجه‌ای را که نشست‌های این چنینی در سطح کانگرس آمریکا در قبال داره واقعا چه است؟
خب شما می‌دانید که کانگرس ایالات متحده امریکا نهاد تقنینی است و نهاد اجرایی در ایالات متحده امریکا. حکومت ایالات متحده امریکا است که توسط کاخ سفید و رئیس جمهور رهبری میشه. سیستم و ساختار سیاسی در ایالات متحده امریکا ساختار ریاست جمهوری بسیار محکم است. رئیس جمهور دارای صلاحیت‌های بسیار گسترده است، اما کانگرس ایالات متحده امریکا برای تصامیم رئیس جمهور نقش بسیار مهمی دارد. از این روز که پیامی که این نشست ها ارائه میکنه، هم در سطح ملی، هم در سطح بین المللی و هم در سطح تصامیم کاخ سفید در ایالات متحده امریکا نقش بسیار مهم دارد. طور مثال اگر کانگرس با کاخ سفید ریکمندیشن به یا توصیه های ارائه بکنه که کمک ها محدود شود، رهبری ایالات متحده امریکا به ویژه کاخ سفید باید در این زمینه واکنش نشان بده، یا ای که این طرح را بپذیره یا ای که دوباره یک سلسله اصلاحات را در این زمینه فراهم بسازه. از این سبب است که تصامیم را یا ریکمندیشن ها و توصیه ها و پیشنهادات را که کانگرس ایالات متحده امریکا برای حکومت و رئیس جمهور ارائه می‌کنند دارای اهمیت بسیار زیادی است و ما در کشورهای مختلف در مراوداتی که ایالات متحده امریکا در سطح سیاست خارجی خود داره این نقش را ما همیشه حس می‌کنیم. و چیزی که بسیار مهم است آقای ستیز، آیا این نشست زندگی نظامیان افغانستان را که به همکار قوای آمریکایی در افغانستان بودن تغییر میده؟ خب ما تغییر آنی را نمیتونیم منتظر باشیم، ولی این که این مبحث در سطح کانگرس ایالات متحده امریکا مطرح میشه، این که جامعه جهانی، نهادهای حقوق بشری، جامعه مدنی ایالات متحده امریکا، اتاقهای فکری ایالات متحده امریکا، همچنان فعالان مدنی افغانستان، روزنامه‌نگاران و سایر نهادهای پژوهشی توانستند که این مبحث را به اجندای بسیار مهم در کانگرس ایالات متحده امریکا تبدیل بکنند، این خودش دارای اهمیت بسیار زیاد است. خب دیده شده که کسانی که پاسخ میدن به پرسش های کانگرسمن ها چقدر میتوانند کانگرسمن ها را معتقد بسازند که در تصمیم گیری های کلان ایالات متحده امریکا بر رئیس جمهور و سایر ساختارها از جمله وزارت دفاع، وزارت امور انسجام حمایت های بین المللی ایالات متحده امریکا، وزارت خارجی ایالات متحده امریکا و نهادهای استخباراتی از او اثرگذار باشند. بنابراین این بگذاریم ببینیم که پرسش و پاسخ چگونه پیش میره و بعد تحلیل خود ارائه کنیم. سپاس آقای ستیز، شما را در جریان برنامه همچنان با خود می داشته باشیم و ما منتظر هستیم که نشست به گونه رسمی آغاز شود. در کنار شما خانم صعبا اعظمی، فعال حقوق زنان را هم از واشنگتن با خود داریم که در جریان برنامه با خود داریم می داشته باشند. خانم اعظمی، شما هم خوش آمدین به برنامه. حدود 50,000 افغان درخواست ویزا به آمریکا دادند. معمولا کسایی هستند که با نیروهای آمریکایی کار کردند. آیا نشست‌های این چنینی در کانگره میتونه این افغان‌ها را که درخواست دادن و جانشان در خطر است به آمریکا انتقال بده یا حداقل کارشان را آسان‌تر و ساده‌تر بسازه؟ درود به شما و بیننده‌های محترم. وضعیت داخل افغانستان در بخش‌های مختلف برای مردم تأسف‌باره و ادامه زندگی در افغانستان برای مردم ناممکن ساخته و همچنین چیزی که می‌بینیم افراد به صورت گروهی یا با توجه به سابقه کاری و نوع فعالیتی که داشتن مورد تارگت یا هدف طالبان قرار می‌گیرند و این یکی از دلایل بزرگیه که به این تعداد از افراد درخواست دادن که میخواهند که از افغانستان خارج بشن و احساس خطر میکنن در افغانستان. چنین بررسی هایی در گذشته هم وجود داشته و گزارش های زیادی هم وجود داره مبنی بر مورد هدف قرار گرفتن نظامیان افغانستان، کسانی که با دولت افغانستان در گذشته کار کردن، کسانی که با نهادهای خارجی و نهادهای بین المللی کار کردن. همه اینها به صورتی مورد هدف قرار داشتند و در خطر هستند.
چنین نشست‌هایی 100% که میتونه تاثیرگذار باشه در روند انتقال این افراد و حفاظت از جان آنها و به نحوی ساده سازی پروسه انتقال یا پروسه خروج این افراد با در نظر داشت که وخامت خانم اعظمی، با معذرت که حرف شما را قطع میکنم، ظاهرا که نشست شروع شده، بریم به نشست و ببینیم که سخنرانا چی میگه و دوباره به مهمانا برمیگردیم. خارجی این جلسه برگزار کرده تا عوامل خروج امریکا از افغانستان را بررسی کنه در سال 2021. میز گرد امروز در مورد انتقام جویی طالبان است که مورد بررسی قرار میشه. بعد از خروج فاجعه بار از افغانستان توسط اداره بایدن، به نظر من یک رشته دروغ بافته شده. این است که گفته بشه اگر شما یک دروغ گفتین، مجبور هستین برای پوشش و دروغ دومی، سومی، چهارمی گفته شود و درگیری یک حلقه از دروغ بشه. به نظر میرسه وضعیت ما چنین است که یک دروغ به وسیله دروغ دیگر و دروغ سومی بپوشانیم. این چیزی است که از سخنان آقای بایدن شنیده میشه. آقای بایدن خروج از افغانستان را یک موفقیت فوق‌العاده اعلام کرد. او گفت که اگر شهروندان آمریکایی در افغانستان باقی بمانند، ما در افغانستان خواهیم ماند تا آنها را نجات بدهیم و این یک دروغ بود. وزیر خارجه بلینکن گفت که کمتر از 200 امریکایی در افغانستان مانده بعد از روند خروج و برای ما ثابت شد که این هم دروغ بود. در ماه سپتامبر گذشته در کمیته روابط خارجی ما شنیدیم از مقام‌های اداره بایدن که دولت بایدن شاهد یک روند دوامدار انتقام جویی از توسط طالبان نبوده. این دروغ است. تا به این لحظه دروغ است. اینها واقعیت های موجود است. یک سرباز پلیس افغانستان پیش شوهرش در حالی که حامله بود کشته شد به ضرب گلوله طالبان. اما حکومت امریکا شاهد یک روند دوامدار انتقام جویی نبوده. این عجیب است. محمد هاشم، یک رئیس پلیس افغان، مورد شکنجه قرار گرفت برای 49 روز، بعد حلق‌آویز شد. اما حکومت بایدن این را ندید. حاجی آغازی، یک مقام امنیتی افغان، بعد از تسلیم شدن به طالبان از آنجایی که عفو عمومی اعلام شده بود تسلیم شد، اما بعدش کشته شد. از او انتقام جویی شد. الله حکیمی، مقام نظامی، هم مورد پیگرد و محاکمه قرار گرفت، اما بعداً خانواده‌اش جسد او را پیدا کردند. 96% متقاضیان ویزه خاص در افغانستان مانده. بیش از 50% دیگه متقاضیان هم در افغانستان مانده. ولی ما نمیتونیم که این فصل را ببندیم. این فصل همچنان دارد نوشته می شود. دوستان و متحدان ما در افغانستان بعد از آگوست 2021 مانده، هر روز خطرناک و روز وعده های شکسته و روز سخت است. من از تمام شاهدانی که اینجا هستند سپاسگزاری می‌کنم، به ویژه گروه های حامی کهنه سربازان، تا در این گفتگو با ما کمک کنند. بیانات شما حیاتی است. شما خودتان، وقتتان و خدماتتان ارزشمند هستند. از شما سپاسگزاری می‌کنم که به کمیته فرعی بخش روابط خارجی حضور پیدا کردن تا در مورد کهنه سربازان، تقلا و مشکلات آنها صحبت کنند. گفته می‌شود که کهنه سربازان قهر هستند و این قهر و عصبانیتشان قابل توجیه است.
این بحث یا میز گروهی برای درمان تداوی نیست. بیشتر به این جهت است که جنگ توسط نظامیان و متحدانی که به ما متکی هستند پایان نیافته و آنها همچنان در یک منازعه زندگی میکنند. هر روز دچار یک نوع تنازع هستند. آمریکاییان زیاد عصبانی هستند از اینکه آنها جا مانده‌اند. ما تلاش زیادی خواهد کرد تا به آنها کمک برسانیم، چرا که دروغ‌هایی را که امروز هم گفته میشه روزانه زندگی نظامیان افغان به مخاطره میاندازه. به این ترتیب نوبت واگذار بکنم به همکارم که صحبت کنم. رئیس ماست، تشکر از برگزاری این نشست. تشکر از دوستیتان. ما و شما برادران نظامی هستیم که مأموریت مشترک داشتیم. هرچند سر تمام مسائل توافق نظر نداریم، اما راه گفتگو را پیدا میکنیم. این مسئله برای هر دوتای ما بسیار مهم است. از همه شما سپاسگزار هستیم که اینجا تشریف آوردین به این میز گرد. نهادها و کارهایتان کارهای فوق‌العاده و مهم است که سعی کردین تعهد و باور برادران، خواهران، متحدان ما را همچنان حفظ کنین. من میخواهم این است که یک گفتگوی بسیار سازنده در مورد آینده باشه. انتقاد من از روش خروج پابرجا خواهد بود، اما من نمیخوام به او را برگردم. این گفتگوی انتقادی مشکل حل نخواهد کرد. به نظرم کاری که باید بکنیم این است که حالا راه حل ها چیست؟ چگونه می توانیم کسانی را که در خطر هستند نجات بدهیم؟ چگونه کسانی را که مورد پیگرد قرار می گیرند و سند کافی هم وجود داره نجات بدهیم؟ افرادی هستند که بازداشت، شکنجه، کشته میشن، کسانی که برادران و خواهران ما بودند در مبارزه ما و اونا بسیار از ما را نجات دادن، محافظت کردن از ما. اگر خدمات اونا، برادران افغان و خدماتشان نبودن، من امروز اینجا زنده نبودم. ما مسئولیت ابدی در قبال آنها داریم و سعی میکنیم این مسئولیت خود را ادا کنیم. بنابراین امیدواری من این است که این گفتگو بیشتر در این محور باشه و ما سعی کنیم که راه آینده را ترسیم کنیم، عبور کنیم از اتهام بازی و عبور کنیم از این دروغ ها و توطئه هایی که بوده، چرا که این سازنده و راه حل مشکل را نخواهد داد. ما باید روند صدور ویزا به اینها را سرعت ببخشیم تا به این مسئله رسیدگی شود و روش نجات آنها مورد پیگیری قرار بگیرد. من از همه شما خواهش میکنم که در این روند حیاتی به ما بپیوندن و کسانی که پشت سر ما هستند میخواهند اسمشان به این لیست اضافه کنیم که میخواهند به برادران و خواهران افغان ما کمک کنند. بنابراین این پیشنهاد ما برای پیشورد گفتگوی امروز است. من میخواهم اعضای پنل معرفی کنم و گفتگو رو آهسته آهسته شروع کنیم. من ترجیح میدهم که در آخر صحبت کنم. ترتیب خاص برای معرفی وجود نداره و سعی میکنیم که گفتگو را
از خانم‌ها شروع کنیم و بعد ادامه بدیم. پس ایمی ماردن، مشاور ارشد همکاری کور سربازان است، بنیانگذار و رئیس ریاک دیسیس در بخش امداد رسانی فعالیت میکنه و یک وکیل مدافع فلوریدا از سال 2010 بوده. الیزابت سابقه کار در نیروی هوایی آمریکا را دارد و به دیگران کمک کرده، بیشتر به مترجمان افغان تا به ساحل امن برسانشان. در چند نهاد دیگه هم کار کردن. فعلا هم عملیات نجات افغان ها را کمک میکنن. جاستین ساپ از ارتش بازنشسته شده، نیروی ویژه بوده. بعد از 11 سپتامبر در بخش CIA فعالیت کرده. یکی از اولین افسران CIA بوده که برای مبارزه با طالبان وارد کار شد. مایکل هم سابقه نیروی دریایی آمریکا را دارد. برای 29 سال در FBI کار کرده و مبارزه کرده با گروه های تبهکار و قاچاق مواد مخدر. نیروی ویژه FBI بوده. تاماس کازا، نامتون رو درست تلفظ کردم؟ بله. تاماس رئیس نهاد 12 یک سازمان غیر دولتی که کمک میکنه برای افغانها. بیش از 15 سال سابقه نظامی داشته. جو مایدا سارنوال سابق تگزاس بوده، در هلمند، قندهار برای حفاظت از قانون کار کرده. در اداره خزانه‌داری آمریکا بوده. نماینده ویژه در پنتاگون بوده، تمرکزش بر افغانستان. آقای سلوان رئیس دادخواهی بوده برای نهاد کسی به جا نماند. سعی کرده برای افغانها ویزای ویژه بگیره و در سالهای گذشته به صدها افغان کمک کرده که از دست طالبان فرار کنند. سنجر سهیل صاحب امتیاز و بنیانگذار روزنامه 8 صبح است که از معتبرترین رسانه های افغانستان است و بیش از 2 میلیون فالوور در فیسبوک داره. بیش از 500,000 دنبال کننده در توییتر و اینستاگرام داره. سپاسگزار هستم که شما تشریف آوردین. از ایمی شروع میکنیم، بعد به الیزابت میریم و بعد جلسه را ادامه خواهیم داد. worked very hard to put a narrative together today that would be the most beneficial to further our conversation. If it's all right with you, sir, we would like to start on the other. اگر شما موافق باشین ما یک بیانیه مشترک تهیه کردیم که میخوایم ارائه بدیم. بعد گفتگو رو ادامه بدیم. ما از سنجر سهیل شروع میکنیم. اعضای کانگرس، اسم من سنجر سهیل است. صاحب امتیاز 8 صبح. ما عمر خود را در بحران و فاجعه و جنگ سپری کردم. مداخله آمریکا در افغانستان کمک کرد که زمینه و منابع تحصیل برای ما فراهم شود و سرانجام بزرگترین روزنامه افغانستان را بنیانگذاری کنیم. روزنامه نگاری و گزارش های تاثیرگذاری در این دوره تهیه کردیم و به این ترتیب جای افتخار است که اینجا به شما شهادت میده.
تا وضعیت نظامیان افغان را مورد بررسی قرار دهم. گزارش تحقیقی سال 2022 8 صبح نشان داد که نظامیان افغان مورد شکنجه قرار گرفته. من و همکارانم این گزارش را تهیه کردیم. ما ثابت کردیم که طالبان اعضای نیروهای نظامی افغان و خانواده‌های آنها را بازداشت و به قتل رسانده بر رغم تعهدشان به عفو عمومی، و این شهادت به خدمت شما ارائه می شود. نسخه گزارش مستند ما در روزنامه نیویورک تایمز منتشر شد که حاکی از شکنجه و قتل سربازان سابق افغانستان متحدان آمریکایی است. این تحقیق ما فقط 6 ماه اول شکنجه طالبان را مشمول بود، روندی که ادامه دارد. این فقط یک گوشه از بحران است. با توجه به تهدیدی که وجود داشت، از صبح کشتارهای طالبان را مستند کرد و کشتارهای سیستماتیک، شکنجه و آزار افسران، سربازان و نظامیان سابق جمهوریت افغانستان را. صدها سرباز افغان و اعضای خانواده آنها، زنان، کودکان مورد شکنجه قرار گرفتند و برخی ها کشته شدند. وضعیت تراژیک نیروهای امنیتی افغان تنها نیست. میلیون ها شهروند غیر نظامی افغان با تهدید جدی تحت رژیم طالبان قرار دارند. آنهایی که در مبارزه علیه تروریسم فعالیت داشتند و در اتحاد با ایالات متحده آمریکا بودند، با خروج نیروهای آمریکایی از افغانستان متاثر شدند و یک خلایی به وجود آمده که طالبان از آن سوء استفاده می‌کنند و آنهایی را که در کنار نیروهای آمریکایی جنگیدند دچار مشکل شدند. امروز با رفتن نیروهای آمریکایی تنها نظامیان افغان هستند که بهای سنگینی می‌پردازند. من از این کمیته و از کانگرس آمریکا سپاسگزاری می‌کنم که این موضوع را مورد بررسی قرار می‌دهند و به صورت رسمی به دنبال تحقیق بیشتر کشته شدن نظامیان افغان در اداره طالبان هستند. من از این کمیته می‌خواهم منابع و وقت بیشتر بگذارند و از ابتکارهای حمایت کنند که این موضوع را دنبال می‌کنند تا حداقل یاد او سربازان افغان و آمریکایی گرامی داشته شود که جان خود را فدای یک روند دموکراسی کردند. از همه شما سپاسگزار هستم. آقای ماست، اعضای کانگرس، سپاسگزار هستم از این فرصت. من در نیروی هوایی آمریکا کار کردم. در 2011 در افغانستان مأموریت انجام دادم و رابطه نزدیک با نظامیان افغان داشتم. یکی از نظامیان با خروج امریکا با من ایمیل زد و گفت از من عذرخواهی کرد و گفت که مرا ببخشید اگر کشته شدم. ما در جنگ پلها را از بین بردیم که به وسیله آن تهدید امنیتی متوجه ما کرده بود. ما شانه به شانه با این نیروها جنگیدیم که طالبان را با چالش کشیده بودند. نظامیان افغان با ایده های آمریکایی دموکراسی و آزادی قد بلند کردند.
یک متحد افغان شکنجه ها و آزارها را مسترد کرد و در اختیار من قرار داد. او کماندو بود و در یک از ولایت‌ها کار می‌کرد. مورد بازداشت قرار گرفته بود. یک از همکارانش هم بازداشت شده بود و در خیابان کشال شده بود. برادر از او، کسی که ویدیوش گرفته شده بود، او هم کشته شد. بر روستا هدایت دادن که این نظامی سابق را با سنگ بزنن. پسرش اونجا بود و همه چیز رو با چشمش مشاهده کرد. با وجود این انتقام جویی، وحشتناکترین چیزی که برای بستگان نظامیان سابق افغانستان وجود داره همین رفتارهای طالبان است. یکی دیگر از متحدان ما که رابطه نزدیک با ما داشتن و کمک زیاد با امریکا کرده بودند، با اختطاف شد و شکنجه شد. او به من گفت که اونا با تمام اعضای بدنم از جمله به آلت تناسلی من ضربه زدن. بیش از 2 سال است که این متحد ما در انتظار ویزا هستند، اما همچنان سرگردان است. تصور کنید که اگر ما دوباره به افغانستان برگردیم، برخورد این همکار چگونه خواهد بود؟ چون این شکایت ها و گزارش هایی که به ما رسیده به بیش از 800 مورد می رسد. نیروهای ویژه افغان کار نزدیک با آمریکا انجام دادن، با خروج نیروهای آمریکا جا ماندن. این انتقام جویی در قسمت مترجمایی که صادقانه کار کردن هم رخ میدهد. اونایی که رابطه نزدیک و همکاری نزدیک با آمریکا داشتن هم چنین تجربه را سپری میکنند. اخیراً یک عده از ویزاها انجام شده و این روند ادامه پیدا میکنند، اما بدرفتاری و فاجعه طالبان همچنان پابرجاست. اما به صورت کلی پرونده های ویزای عمومی کسانی که با آمریکا کمک کردند همچنان معلق مانده است. تعداد کمی اونها مورد تایید قرار گرفته. عدم خروج امن قانونی به معنای حکم اعدام است و این سایه سنگین داره و خطرناک است. ما باید در کنار اونها قرار بگیریم که به ما کمک کرده تا متحدان آینده ما با نگاه مثبت نگاه کنند و ببینند که ما متحدان سابق خود را کنار نگذاشتیم. تعهد ما به متحدان افغان ما بیانگر جایگاه ما در آینده خواهد بود. بیایید برای افغانها، برای کهنه سربازان و برای موفقیت این ملت کاری بکنیم. ما از شما خواهش می‌کنیم که گزارش 120 صفحه‌ای ما را در این مورد بخوانید. سپاسگزار هستم از شما اعضای کانگرس. آقای ماست، اعضای کمیته، سپاسگزار هستم از فرصتی که فراهم کردن. با توجه به تجربه به عنوان یک نیروی ویژه که مأموریت‌های متعدد نظامی در افغانستان داشتم و اکنون برای یک مؤسسه غیر دولتی کار میکنم، شهادت میدهم به شما. من عضو تیم الفا نیروی ویژه CIA بودم در افغانستان. مایک اسپن در کنار ما بود، در کنار 7 برادر دیگه که مأموریت داشتیم جنگ جهانی علیه تروریسم را آغاز کنیم. در نخستین روزهای جنگ ما در افغانستان مستقر شدیم. 2001 نیروهای ائتلاف شمال با هزینه سنگینی در کنار ما قرار گرفت و از ما دفاع کرد. در فیلم استرانگ هالیوودی داستان شجاعت اونها بازتاب پیدا کرده.
ما با حمایت هوایی امریکا جنگ به قلب طالبان بردیم و این نیروهای محلی بودند که به ما کمک میکردند. امروز تهدید جدی متوجه کسانی قرار دارد که با ما جنگیدند. متحدان افغان ما با تهدید مواجه هستند. هر کدام آنها خانه خود از دست دادند. هنوز هم سرگردان و در حال فرار هستند و در کشور سومی در آستانه اخراج قرار دارند بعضی‌ها. و طالبان متحدان ما را مورد پیگرد قرار می‌دهند. و این شهادت است که من به شما ارائه می‌دهم. من می‌خواهم خانواده روزی خان به شما رو یک مثال ارائه کنم. اون در قلعه جنگی در سال 2001 در کنار ما متحدان ایستاد. روزی خان، مایک سپن، دیوید سپن اینا را همکاری کرد باش. در نوامبر 2021 یک فرمانده محلی طالبان تهدیدهایی را متوجه ما کرد و همون حادثه به گونه‌ای تکرار شد که او فرمانده طالبان خانه این آقا را ویران کرد و پسرش را مورد آزار قرار داد و حالا هم از ضربات روحی روانی رنج میبرد. حالا زندگی برای این خانواده زندگی انزوا و متروک است. بعضی اینها فرار کردن از افغانستان به پاکستان. متحد دیگه افغان ما کسی است که داستانش را به شما ارائه میدم. این متحد با به خاطر نژاد و قومش مورد تهدید قرار گرفته، از قوم هزاره هست. اینا با تعصب عظیم نژادی مورد پیگرد و آزار قرار میگیرند. انجینیر محمد کسایی بود که با مایک و من در روزهای اول در مبارزه همراه شده بود و کسانی مثل اونها در 2 دهه گذشته در کنار آمریکایی‌ها ایستادن و کمک کردن به ما مثل محمد که در نتیجه نقش مهمی داشتند در شکست طالبان در روزهای اول و زمینه فعالیت مشترک نظامیان را فراهم ساختند. طالبان در روستای محمد عملیات را انجام داد و مردم آزار داد و اقدام به بازداشت او و خانواده‌اش کرد. مورد بازجویی قرار گرفت، شکنجه شد، لطوکوب شد و تمام خانواده‌اش را آزار داد. حکم به اعدام محمد دادند. آنها تهدید کردند که دختر روزی خان را به عنوان همسر دوم و سوم اعضای طالبان به ازدواج او را در بیارند. مدت هاست که روزی خان خانواده‌اش را ندیده است. ما شفافیت بیشتر، موثریت بیشتر در امداد رسانی به متحدان افغان خود می‌خواهیم. این مردان و خانواده‌هایشان نقش مهمی در کمک به ما داشتند و دشمن مشترک که آنها در شکستشان با ما کمک کرده بودند حالا به دنبال اونها هستند. سپاسگزار هستم از شما و منتظر سوالی هستم اگر داشته باشید. آقای ماست، اعضای کانگرس، اعضای کمیته، سپاسگزار هستم از وقتی که به ما داده. من کاپیتان سابق در ارتش آمریکا هستم. بعد از بازنشستگی من تصمیم گرفتم که به کشورم کمک کنم تا سال 2021 چند بار دیگر به عنوان آموزگار مأموریت انجام دادم و دوستان افغانستان به عنوان یک انجو ایجاد کردم. Rafiq's founders are the U.S. anti-terrorism assistance mentors comprised of former military, federal,
اعضای فدرال، اعضای حکومت سابق و نهادهای مختلف در کمک به نیروهای نظامی افغان نقش داشتند. نقش ما در مبارزه با تروریسم بود. این مردان و افغان از بخش‌های مختلف در واحدهای مختلف برای مبارزه با تروریسم پیشگام شده بودند. کماندوهای پلیس مورد آموزش قرار می گرفتند که نقش مهمی در پاسخ دادن به حملات تروریستی داشتند. یک مرکز مشترک نیروهای افغان شکل گرفته بود که اونجا ما فعالیت می کردیم. وزارت خارجی امریکا از این برنامه حمایت مالی میکرد و تعهد مایی بود که هیچ کسی را در افغانستان بعد از خروج جا نمانیم. لکه ننگ و درد که وجود داره ایست که اونایی که وطنشان صادقانه خدمت کردن حالا جا ماندن و این سخت است. ما خشونت‌های زیادی را شاهد بودیم. اعدام یک پلیس زن حامله افغان توسط طالبان، سربریدن 2 کودک 12 ساله و حلق‌آویز کردن مقامات امنیتی افغان که مورد عفو قرار گرفته بودند توسط طالبان رنج آور است. نظامیان افغان، خانواده‌های آنها روزانه تحت تهدید امنیتی طالبان زندگی می‌کنند و آینده ایشان روشن است. اگر طالبان آنها را بازداشت و نکشند، ممکن است از گرسنگی و فقر بمیرند. ما اسناد و شواهد زیادی از فاجعه داریم که در افغانستان جاری است. آنانی که به ویژه متوجه این واحد نیروهای پلیس است. همه این اسناد جمع آوری، ترجمه و آماده شده است. موارد متعددی داشتیم که نیروهای نظامی افغان مورد شکنجه و آزار قرار گرفتند. نورا زدران یک نمونه آن است. برادرش حیات الله که سنایپر زنان افغان بودند در لوگر فعالیت می‌کردند. یکی از اونها آموزگار سنایپر بود. برادرش هم از یک از استعدادهای افغان بودند. اونها در لیست طالبان قرار گرفتند. یکی از اونها توسط هواپیمای بریتانیا خارج شدند. یکیشان در افغانستان ماند. نورا را اما طالبان پیدا کرد و مقابل چشم خانواده اش کشت. یکی از دیگرها که آموزگاران برجسته اسنایپر من بودند در سپتامبر 2021 بازداشت، شکنجه قرار گرفت و به این تاریخ در ماه سپتامبر کشته شد. یک از دیگر از اینا بدون سند و مدرک مجبور شد از افغانستان فرار کند و خود را به پاکستان برساند. طالبان همچنان سعید را جستجو و پیدا کرد و مورد پیگر قرار داد. سعید برای 5 هفته شکنجه شد تا یک طالبان توافق کرد که او را آزاد کند. سعید تمام پول و اطلاعاتی که داشت باید به طالبان میداد. سپتامبر 2023 امان نوری که یک نیروی محافظ امنیتی بود، اونو ما کمک کردیم که از افغانستان و پاکستان برسه. اما یکی دیگر را طالبان پیدا کرد و در مقابل چشمان همسرش اعدام کرد. حنیف و محمد اونا هم از نیروهای سابق امنیتی بودند که به نام GDI شناخته می شدن. او هم مورد شکنجه شدید قرار گرفت.
نمونه دیگر داستان محمد است که 4 روز مورد شکنجه قرار گرفت، اما حنیف برای 4 تا 5 هفته مورد بازداشت قرار گرفت که شانه‌اش هم طالبان شکستند و خانوادهش توان حمایت مالی درمانی را نداشتند. سرانجام امیدواریم با واقعا این است که با توجه به اینکه طالبان دست به خشونت علیه متحدان سابق ما میزند، ما زمینه این فراهم کنیم که ما متحدان سابق خود از این ماجرا و مخمسه آزاد کنیم. سپاسگزار هستم به شما. آقای ماست، اعضای کمیته، سپاسگزار هستم از وقت شما. بمبگذاری که جاده‌ای یک از کارهای طالبان بود. برای مبارزه با این تهدید ما در افغانستان مستقر شده و کار میکردیم در مارجه و جاهای مختلف در هلمند و دیگر نقاط افغانستان. افغان ها متحدان قابل اعتماد ما بودند. چنان به اونا اعتماد داشتیم که اینا رفت آمد آزاد به پایگاه های ما داشتند. تهدیدی که اونها متوجه شدن عظیم بود در اون زمان. 10 متحد افغان ما در جریان مأموریت و مبارزه با تروریسم و دفاع از ما جانهایشان را از دست داده بودند. اما وقتی که آمدن و درخواست ویزا دادن، بسیار از ویزاها رد شد. بسیار هم میپرسند که چرا این افغان ها باید خارج شوند از کشور در حالی که خودشان داوطلبانه آمدن و با آمریکا کار کردن. پاسخی که داده میشه است که آنها فکر میکردن آمریکا تعهد داره و به قول خود میایستند. ما نباید خیانت کنیم به متحدان خود و او قول خود را باید احترام بگذاریم. رهبران و نهادهای ما باید از جایگاه آمریکا حمایت کنند. ما نهادهای مختلف را برای دفاع از نظامیان افغان داریم اینجا. اما مستندها و فیلم‌های منتشر شده در نهادهای مختلف مثل جیو و دیزنی که تهدیدهای را متوجه نظامیان سابق افغان می‌کنند. بی تفاوتی در مورد هویت اونها و در مورد جایگاهشان ممکن است تهدیدهای را متوجه افغان‌ها بکنه و اینا را در لیست کشتار طالبان قرار بدهد که ممکن است مورد شکنجه یا کشتار قرار بگیرد. نام‌های زیادی از در این لیست افغان‌هایی که با ما کمک کردند، اما اونایی که افشا شدن هویتشان تنها نیستند، تعدادشان زیاد است. اما من اینجا آمدم که به نمایندگی از این افغان‌ها صحبت کنم، نه نهادهای نشراتی مثل دیزنی و جیو. برای شفافیت موضوع مهم است که این شهادت داده شود. اعضای طالبان متحدان سابق ما را متوقف کرده و هویت آنها و تذکرشان را بپرسیدند. این یکی از آنها برای 16 روز بازداشت شده و چند بار بیهوش شده از بس که مورد شکنجه و آزار قرار گرفته است. چنان لط و کوب شده است که توانایی نفس کشیدن را نداشته و در خیابان‌ها رها شده. یکی از اونها به من گفت که وقت طالبان او را بازداشت کرده ویدیوی دیزنی و جیو را نشان داده و گفته که شما با کدام نیروهای آمریکایی فعالیت داشته.
و این بدرفتاری ها همچنان ادامه پیدا کرده است. ما اینجا هستیم که در مورد انتقام جویی طالبان گفتگو کنیم. نتجیو به طالبان اهداف را داده، نام افراد را افشا کرده که میتونه مورد تهدید قرار بگیره. کسانی در میان افغان ها بودند که زندگی خود را به خاطر من به عنوان یک سرباز آمریکایی به خطر انداخته و من در قبال آنها احساس مسئولیت میکنم. اینا ویزای SIV یا ویژه امریکا دادن و بسیار از اونها قادر به دریافت ویزا و انتقال به این کشور نشدن. اونایی که تعهد داده بودند که از نیروهای آمریکایی حمایت کنند و دفاع کنند اکنون در وسط میدان ماندند. من از شما سپاسگزاری میکنم و چشم برای سوالای شما هستم. من 6 سال در افغانستان خدمت کردم. مأموریت ناتو چند مدیتی بود و عملیات‌های زیاده در افغانستان ایفا کرد. در جریان مأموریت ما ساروالان و دادستانان افغان خدمات و مأموریت‌های مهمی انجام می‌دادند. مأموریت اونها انفاذ قانون بود در کشوری که دچار تروریسم و افراطیت بود. آنها طالبان زیاد در میدان نبرد بازداشت می شدند که باید محاکمه می شدند و نقش این دادستان ها برجسته بود. اقدامات قهرمانانه زیاد در آن دوران انجام شد. مثلا در زمینه مبارزه با مواد مخدر که حالا پیامد آن میتونه باعث نگرانی شود. مرکز عدالت یا انصاف در پروان مثلا یک از این کارها بود. متحد ما نظامیان آمریکایی مثل جنرال پترن بود. 5000 مورد دادگاه برگزار شده بود و اعضای طالبان مدت‌های حبس طولانی دریافت کرده بودند، چرا که قوانین افغانستان چنان حکم را صادر می‌کرد. حالا طالبان با توجه به اون در صدد انتقامگیری از این دادستان‌ها هستند. بسیار از این شهروندان که شامل سارنوالان افغان میشن قادر به دریافت ویزا نشدند. بعضی از اونا هم در واقع در راستای تأمین عدالت در قبال کسانی که دست به اقدامات تروریستی در قبال شهروندان افغانستان میزدن اقدام کردند. آنها شناخته شده هستند. آنها مقامایی هستند که برجسته و معروف هستند. ما باید یک روند قانونی برای کمک به اینا داشته باشیم که مؤثر باشد. علاوه بر پیگرد شورشیان، اینا همچنان کسانی را که دست به خشونت می‌زدند مورد پیگرد و تحقیق قرار می‌دادند. یک از اینها مورد بازداشت و اختطاف طالبان قرار گرفت و شکنجه شد که همسرش هم مترجم زبان انگلیسی بود و 3 کودک داشتند. همین خانواده 5 نفره اکنون در حال فرار هستند. همه اینها همچنان سر جایشان بودند در وظایفشان که طالبان وارد شهرهای کابل شدند. بسیار از اینها قادر به پیش برده کارشان نشدند، در یک بی سرنوشتی محض قرار دارند و به نحوی در حبس خانگی به سر میبرند.
بسیاری از سارنوالان مورد قتل قرار گرفتند. فهمکنون 60 مقام واحد قضایی افغانستان در زندانهای طالبان به سر میبرند. اونایی که وظیفه اعمال انفاذ قانون را داشتند و به حکومت داری بهتر کمک میکردند، با خطرها و اقدامات انتقام جویانه مواجه‌اند. وزارت خارجه ما اجازه دادند که به اینا درخواست ویزا را بدهیم. ما از این همکاری سپاسگزار هستیم و از کانگرس می‌خواهیم با احترام که در این زمینه نقش مؤثر ایفا کند و از وزارت خارجه آمریکا بخواهد که روند صدور ویزا برای سارنوالان افغان را تشدید کند. کسانی که نقش مؤثر و ارزشمند برای مأموریت افغانستان داشتند. از شما سپاسگزار هستم. Chairman Mast, Ranking Member Crow, members of the committee, thank you for attending this and thank you for holding this critical roundtable. My name is Andrew Sullivan. I'm a veteran of the wars in Iraq and Afghanistan. The highlight of my سپاسگزار هستم از شما. من یک کار سرباز سابق امریکا در افغانستان و عراق هستم و حالا برای نهاد این کار میکنم که نشست هیچ کسی باید عقب نمانه یا هیچ کسی باید جا نمانه. من برای دیگه از کسان صحبت میکنم که اینجا حضور نمیتونن داشته باشند. صدها نفر از جمله 120 داوطلبی هستند که جا ماندن و اونا نتونستند که از کشور بیرون شوند. من به نمایندگی از 830,000 نظامی آمریکایی صحبت میکنم که در افغانستان خدمت کردند و مهمترین پیام من این است که متحدان زیاد افغان ما توسط طالبان کشته شدند. ما گزارش را منتشر کردیم که متحدان افغان و اعضای خانوادهشان توسط طالبان کشته شدند. از زمان خروج نظامیان آمریکایی از افغانستان، سروی ها نظرسنجی انجام شد که پرسیدیم آیا آنها از انتقام جویی طالبان خبر دارند و ما را در جن قرار بدهند. پاسخها گرچه با جزئیات نبود اما همه درخواست کمک داشتند. میگفتند لطفاً با ما کمک کنید. ما بیش از 220 مورد کشتار انتقام جویانه دریافت کردیم. ما این گزارش را مستقلانه تایید نکردیم اما خشونت طالبان علیه این مردم جریان داشته. یکی از پاسخ دهندگان گفتند ممکن است این برای هر کسی که به دولت امریکا در افغانستان کمک کرده رخ دهد. این قربانیان همه به نحوه در تعامل با دولت آمریکا بودند و به دولت آمریکا کمک کرده بودند. از میان 220 چند نفر بیش از 100 نفر آنها پرونده های HIV داشتند. این افغان ها متحدان بسیار نزدیک ما بودند. بعض از اینا توانستند که به امنیت در آمریکا برسند. اما یکی از بدترین پرونده ها این بود که یک از مترجم‌ها در سپتامبر 2021 در جلال آباد کشته شد. و این آقا در بیرون دکان در کنار دو تا کودکش کشته شده بود و توسط گلوله. اما روایت داستان اینا کافی نیست. کانگرس و دولت آمریکا باید اقدام کنند. روند HIV را تسریع ببخشد.
بیش از 9 ماه طول میکشه، اما بر اساس قانون، اما در حالی که 660 روز هم طول کشیده. قوانین باید وضع شود که بر اساس او شهروندان افغان بتونن به ساحل امن برسن. متحدان ما نمیتونن منتظر بانند. اما اگر وعده امریکا معنای خاص دارد، باید به وعده خود وفادار باشد. ما لایحه ها و قوانین حمایت از افغان ها را داریم روی دست، اما لایحه ها می تواند به افغان ها کمک کنند که از خطر نجات پیدا کنند. حداقل یک مسیر روشن برای تعیین سرنوشت اونا تعیین شود. در عراق روند SIV متوقف شده. در سوریه چنین برنامه وجود ندارد. ما می‌خواهیم از نمایندگانی که پیشنهاد دادن طرح به کانگرس برای کمک به متحدان سوری ما هم کمک شود. در یمن هم ما مشکلات زیادی داریم که حوثی‌ها دردسر را متوجه امریکایی‌ها کرده. اما به هر حال برگردیم به مسئله افغان‌ها. این است که درسی که ما می‌گیریم از افغانستان این است که به دیگه هیچ متحد ما در جریان مأموریت‌های جنگی وعده داده نشه که شکستانده شود. مسیر روشن برای کسانی که قربانی دادند، متحدانه در کنار ما ایستادند و به منافع امنیت ملی ما ایستادند، روشن و مشخص شود. انتقام جویی طالبان ادامه دارد. ما افغان‌های آسیب پذیر را باید نجات بدهیم. بسیار سپاسگزار هستم از وقتتان. آقای مست، اعضای کمیته، نام من ایمی مارتن است. من نماینده 21 هستم و به نمایندگی از کسانی صحبت میکنم که اینجا حضور نمیتونن پیدا کنند. نهادی که سابقه و درد حادثه 11 سپتامبر را دارد. من به عنوان یک شهروند آمریکایی که سابقه نظامیگری نداشته با شما صحبت میکنم، اما شاور من دوستان و متحدان در مأموریت افغانستان داخل بودند. من از دولت خود میخواهم که متحدان و شریکان افغان ما را که شانه به شانه برای 20 سال جنگیدن نجات بدهند. تأثیر عدم کمک به اینا بر نسل من و نسل‌های آینده باقی خواهد ماند. دوستان من در اینجا روایت‌های تکان دهنده‌ای از انتقام جویی طالبان ارائه کردند، اما این گوشه‌ای از هزاران گزارش و سند وجود داره که نشان می‌دهد طالبان دست به خشونت زدند. ما با متحدان افغان خود می‌ایستیم. از آغاز روند ویژه تا استقرارشان در امریکا، ما روزانه مسیج ها و پیام های زیاد پیدا میکنیم که به ما میرسه که میپرسن وضعیت ویزیشان در کجا قرار داره. کسانی که کوشش میکنن خانواده های خود از پیگرد و اعدام نجات بدهند. بعضی اونا در کنار ما قرار داشتن و آموزش دیده بودند، اما سکوت مرگباری که وجود داره در قبال دوستانی که بازداشت، شکنجه و کشته شدن دردآور است. خسته شدم، اما ما باید به تعهد خود پایبند بمانیم. اونایی که تمام چیز خود برای ما به مخاطره انداختن باید محافظت شوند. من میخوام از شما تصور کنید یک اتاق وجود داشته باشه. در یک گوشه دور از جهان یک سرباز نشسته باشه در اونجا و اعتماد شما را بخواهد و این متحد سابق تصویر تکان دهنده ای از زندگی خود ارائه بده
و شاهد خشونت و بدرفتاری باشه و داستان‌های تکان دهنده دیگه این چنینی داشته باشند که به دست دشمن افتادن. این قابل توجیه نیست. این گفتگویی که در این اتاق رخ داد تأثیر مستقیم سر سیاست خارجی ما و امنیت ملی ما داره. اقدامات ما را هم دشمنان ما می‌بینند هم دوستان ما. مهم است که ما چگونه با متحدان خود رفتار میکنیم. مهم است که ما کارهای خود را چگونه انجام میدیم. اونهایی که با فداکاری کردن ایستادن مهم است که تنها نمانند. این تعهد ما را به ارزش‌های آمریکایی نشان میدهد. کسانی که زندگی خود به خطر انداختن و این پیامدهای زیادی دارند. گفتگویی که شما در اینجا انجام میدین و تصمیم میگیرین تاثیر مستقیمی روی نظامیان و ارتش ما خواهد داشت. ده ها هزار سرباز آمریکایی در سراسر امریکا از زخم روحی رنج میبرند. اونایی که به افغانها اعتماد کرده بودند و حالا ترامدند. خودکشی دومین دغدغه مهم نظامیان سابق است. نظامیان ما از بی‌توجهی صحیحشان رنج میبرند. اعتماد امریکایی ها به نظامی ها در چند سال اخیر در پایین ترین سطح قرار دارد. برای صبر و حوصله و تقویت امریکا مهم است که ما نظامیان خود دفاع کنیم و دفاع از نظامیان ما دفاع از افغان ها است. ما از شما میخوایم که با بیرون شدن از جلسه امروز اقدام کنین که راه مشخص صدور ویزا وجود داشته باشه و همکاری بین بخش خصوصی و دولتی صورت بگیره تا به اسکان مجدد افغان‌ها کمک کنه. آژانس‌های مختلف، شاخه‌های مختلف دولتی در این زمینه پیشگام شود. اقدامات شما ممکن است که به جهان نشان بدهد که ارزش‌های امریکا نادیده گرفته نمی شود. از خود بپرسین که این گفتگوی امروز در این اتاق تأثیری روی دوست و دشمن چه خواهد بود؟ سپاسگزار هستم از شما. سپاسگزار هستم از شهادتتان، از تجربیاتتان، از حرفایی که گفتن. حالا بدون شک ما چند سوال داریم که مطرح خواهد شد. تا از شما بیشتر بشنویم، همکاران ما سوالهایی را خواهند پرسید و این گفتگو را ادامه خواهیم داد. نشستی که توسط کمیته روابط خارجی مجلس نمایندگان آمریکا در کانگرس برگزار شده بود را با هم دیدیم که در اینجا 8 شاهد از جمله سنجر ساحل، یکی از روزنامه‌نگاران افغانستان، آمدن بر روایت‌های خود را در مورد انتقام‌جویی طالبان از نظامیان پیشین افغان، به خصوص نظامیانی که با نیروهای آمریکایی کار کرده بود، با هم دیدیم. موارد را اشاره کردن از بدرفتاری و خشونت طالبان. پیش از اینکه این موارد را با مهمانان برنامه به بحث بگیریم، میریم با همکار معروف یعقوبی که در کانگرس همچنان ازش میپرسیم که موارد مهم این نشست را یک بار دیگه بر ما بگه که بعد بریم به بررسی بگیریم نشست را. شاید بشه گفت که خلاصه نشست امروز مستندسازی کشتار نیروهای پیشین دولت افغانستان توسط طالبان هست. دیدیم که 8 شاهدی که امروز شهادت داد اینجا هر کدامش به نوبه خود به نحوی به مستندات، به داستان‌های اشاره کرد که اعضای نیروهای امنیتی حکومت پیشین افغانستان توسط طالبان به قتل رسیده، شکنجه شده یا مورد اذیت و آزار قرار
قرار گرفته در فرمت‌های مختلف. این در صحبت‌های تمام شاهدایی بود که امروز اینجا شهادت دادند و این بسیار مهم است به دلیل که خود برایان ماسک ریاست نشست امروز به عهده داشت. عضو کمیته نیروهای مسلح کانگرس امریکا هست، سابقه طولانی در ارتش امریکا داشته و آقای ماسک خودش در افغانستان دو پای خود از دست داد زمانی که علیه طالبان می جنگید، طالبانی که فعلا در افغانستان هستند و به قول او هر از گاه نیروهای پیشین حکومت افغانستان از بین میبره و همینطور یک نگرانی دیگه ای که اینجا مطرح شده و مهم است این که نیروهای ویژه حکومت پیشین افغانستان تنها نیروهایی بودند که مستقیم توسط پنتاگون و برخی هایشان هم توسط CIA یا سازمان استخبارات امریکا آموزش دیده بودند. اونها مهارت‌های بسیار بالا داشتند در حوزه‌های مختلف، چی استفاده از وسایل و نرم افزارها و ابزارهای جنگی و چی از نظر استراتژی، اینکه چگونه فکر کنه، چگونه طرح بریزه، چگونه برنامه‌ریزی کنه در صحنه‌های جنگی، چون اونها مستقیما توسط پنتاگون وزارت دفاع آمریکا آموزش دیده بودند و حالا اینجا نگرانی این است که سرنوشت نیروها چی میشه. حالا بخش سرنوشت شخصی اونها، مسائل خانوادهشان یک بحث جدی هست که نگرانی‌های را برانگیخته و نگرانی دیگر این است که حتی این مهارت‌های اینا که دارن، این آموزش‌هایی را که این نیروها دیدن مستقیم توسط نیروهای آمریکایی، اگر همینطور رها شود به حال خودش، خب چه سرنوشت خواهند داشت و ممکن است که توسط افراد، نهادهای و کشورهای مورد سوء استفاده قرار بگیره و از مهارت‌هایشان استفاده شود. این مسئله اینجا مطرح شده. حالا جان کلام امروز هم این بود که این روند شکنجه و توهین و تأخیر و بازداشت نیروهای امنیتی حکومت پیشین افغانستان مستند شود و جزئیات این مستندسازی را ما در صحبت‌های 8 شاهدی دیدیم که لحظات پیش ارائه کردن و ما هم پخش مستقیم داشتیم. سپاسگزارم عارف از جزئیاتی که ارائه کردی. آقای ستیز، نشست را دیدیم، بیانات شاهدان را هم دیدیم و آنچه که در افغانستان جریان داره، به خصوص رفتاری که با نظامیان پیشین که همکار نیروهای آمریکایی بودند وضعیت وحشتناکی بود. تصاویر که این شاهدان ارائه کردن از افغانستان، چه فکر میکنین حالا این نشست و این شهادت چیزی را تغییر خواهد داد در افغانستان، به خصوص وضعیت و زندگی نظامیان پیشین که در افغانستان ماندن؟ با سلام دوباره. ببینید این نشست 3 پیام بسیار مهم تاریخی و تراژیک داشت. پیام نخست این بود که خب یک ترکیب بین‌نهایت جالب که هم در اوج نمایندگان نهادهای استخباراتی، نهادهای رسمی، جامعه مدنی، رسانه‌ای در اوج حضور داشت. اینا شهادت دادن از فاجعه‌ای که همین اکنون در افغانستان جاری است و نشان دهنده یک شکست بسیار مهم استراتژیک برنامه‌های آقای بایدن است. حتی با آقای بایدن و اداره آقای بایدن دروغ کلان خطاب شد. پیام دومی است که چقدر این تشویش‌هایی که در این شهادت نشست ارائه شد شباهت زیاد به تشویش‌های جامعه مدنی، نهادهای روشنفکری، مردم افغانستان، پیرامون سربازان و رزمندگان دوران جمهوریت دارد. و پیام سوم یک پیام پارادوکسال است. ببینید اگر این نشست‌ها که همچون پیام‌های بسیار مهم را ارائه می‌کنند، طبعا توسط طالبان این نشست‌ها بازرسی میشن، پیام این نشست‌ها به طالبان و رهبری اینها میرسه. اگر در این زمینه قدرت بازدارندگی ایالات متحده امریکا در برابر عملکرد طالبان با قدرت و قوت زیاد فعال نشه، ترس و بیم این میره که طالبان در برابر این عملکرد ایالات متحده امریکا و این پیامی که در کانگرس ارائه کرد دست به انتقام جویی بزنه و حتی این برخوردهای وحشیانه خود را در برابر نظامیان دولت قبلی بیشتر بسازه. بنان از یک سو به صورت طبیعی این نشست یک نشست با اهمیت است
که پیام‌های بسیار مهم را و این سه پیام را که ما گفتم ارائه کرد. از سوی دیگر میتوانه این نشست یک نشست بسیار خطرناک برای کسان تمام شود که هنوز هم در افغانستان باقی هستند. طالبان اونا را شناسایی کرده و اونا کسایی هستند که یک روزگار در کنار امریکایی ها در افغانستان فعالیت داشتند و چنانه که ارقامی که داده شد صدها تن این افراد هنوز در افغانستان باقی ماندن، در پی تلاش برآمدن از افغانستان هستند، اما تحت پیگرد و تعقیب طالبان هستند و اگر در این زمینه از طرف ایالات متحده امریکا کار صورت نگیره جان از اینا خطرش بیشتر خواهد شد. سپاس آقای ستیز. من به شما برخواهد گشتم. خانم صعبا اعظمی، یک مورد و یکی از نگرانی هایی که در این نشست مطرح شد این بود که روند رسیدگی به درخواست ویزاها بسیار طولانی است. گاهی از 6 ماه روند قانونیش است اما تا 2 سال هم طول میکشه. این چگونه است؟ در آمریکا شما هم عملا حضور دارین، چرا این روند اینقدر طولانی است و گاهی از 6 ماه تا 2 سال طول میکشه؟ کسانی که منتظر از این هستند که درخواستشان رسیدگی صورت بگیره مورد خشونت قرار میگیرن، حتی هم کشته میشن، چیزی که امروز در این جلسه شاهدان گفتند. درود مجدد. در ابتدا اجازه بدین که به این نکته اشاره کنم که عملکرد 2 ساله یا بیشتر از 2 سال طالبان خود از او نشان دهنده بسیاری از مواردی بود که امروز در این جلسه به او اشاره شد. اما نگاه از این بعد ماجرا هم بسیار نگاه مهمی بود که کسانی که در مقامات مختلف و در زمانهای مختلف با مردم افغانستان از نزدیک کار کرده بودند، با نظامیان افغانستان و هنوز هم در تماس هستند، این نگرانی را بیان کنند و وضعیت از زبان کسانی که با آنها در تماس هستند و از نوع نگاه خود مطرح کنند. در کنار از او صداقتی که در کلام تعداد زیادی از این افراد بود در همه گفته های اینها نشان داده می شد و احساس مسئولیت بسیار نکته مهمی در مورد وضعیت نظامیان افغانستان در داخل افغانستان هست. همچنین مواردی که همه ما شاهد او بودیم، نظامیانی که وقتی از زندان طالبان بیرون می شدن و به خودکشی دست می زدن نشان می داد که وضعیت چقدر وخیمه. حالا ویزایی که یا همون ویزای ویژه‌ای که برای نظامیان صادر میشه، برای متحدین امریکا صادر میشه، این قبل از سقوط افغانستان هم جریان داشت و روند از این طولانی بود به دلیل اینکه باید شواهد و مدارک زیادی نشان بده و ثابت کنه که این افراد چه زمانی کار کردن، در چه مقامی کار کردن، چه مدت و چه مسئولیت‌هایی داشتن. اما حالا با آمدن طالبان این روند بسیار روند پیچیده‌ای هست. افرادی که در حال حاضر تحت تهدید هستند نمیتونن بسیاری از این مدارک داشته باشند و دسترسی اونها به این مدارک بسیار سخت شده. از طرفی حجم عظیم کسانی که درخواست خروج میدن، شاید این افراد نمیخواستن در گذشته از افغانستان خارج بشن و میخواستن در افغانستان باقی بمونن، اما حالا راهی جز خروج ندارن که نه تنها جان خود از اینها بلکه افراد وابسته به اینها و اعضای خانواده اینها هم در خطر هست. خانم اعظمی، آقای ستیز باور دارند که این نشست همونطور که میتونه بسیار موثر تمام شود و شاید بتونه زندگی یک جمع از افغانها و نظامیان را که در افغانستان است نجات بده، همونطور میتونه که بسیار خطرناک هم باشه برای اینا، برای اینکه اونها هنوز در افغانستان هستن و تحت تعقیب طالبان. شما چه فکر میکنین؟ دقیقاً نکته کاملا درستی هست که در گفته های یکی از افرادی هم که شهادت میداد ما شنیدیم که گفت که عدم خروج امن میتونه حکم دار باشه و حکم اعدام باشه برای افراد. دقیقاً این یک حرف بسیار درست و دقیق هست. مردم افغانستان به عنوان گروگان در تحت کنترل و به اصطلاح مدیریتی که
حالا می‌بینیم که چقدر فاجعه بار هم هست، ولی در تحت سلطه طالبان قرار دارند و طالبان به شیوه‌های مختلف از این وضعیت استفاده کردن و گروگانگیری کردن برای کردیت گرفتن. این هم میتونه یک بخش دیگه‌ای باشه برای طالبان که بخواهن از این طریق باز دوباره سوء استفاده کنن، کردیت بگیرن و با جان این افراد بازی کنن، در کنار ای که طالبان واقعاً با نظامیان افغانستان مشکل دارند به لحاظ جنگی که با این افراد در طول 20 سال گذشته داشتند و اینها کسانی بودند که واقعاً برای آزادی و برای افغانستان مبارزه می‌کردند و طالب را دشمن می‌دانستند و می‌دانند هنوز هم، و طالبان از این موضوع آگاهی کامل دارند و به همین دلیل هست که اینها را تحت تهدید و تحت شکنجه و آزار و اذیت قرار میدن و در موارد زیادی هم دیدیم که گفتن که 120 مورد قتل هم تا حالا گزارش شده. تشکر خانم اعظمی. آقای ستیز. بله تشکر خانم اعظمی. آقای ستیز، ما به عنوان آخرین پرسش میخوایم از شما بپرسم که در آستانه انتخابات آمریکا وقت نشست‌های اینچنینی برگزار میشه، بسیاری ها باورشان این است که رقبای بایدن میخواد به نحوی او را تحت فشار قرار بده و این گونه از آن آمده در آمریکا به سوی یک ناکامی بایدن سوق بده. شما در این مورد چی فکر میکنید؟ بسیار کوتاه اگر لطف کرده پاسخ بدین. خب ببینین، اول وقتی کرسی های خالی این نشست مثلا میبینین، فقط 4 کانگرسمن سوای آقای مست در این نشست شرکت کرده بودند و این نشانگری این است که چند کرسی بسیار مهم دیگر از جمهوری‌خواها، از دموکرات‌ها خالی بود و به نحو کم توجهی افغانستان را در سیاست خارجی و اجنده‌های بسیار مهم ایالات متحده امریکا نشان میده. از سوی دیگر برخی ها در این تلاش هستند که اکثرا جمهوری‌خواها که این مسئله را در این شرایط خاص به یک اجندایی تبدیل کنند که زمینه شکست جمهوری‌خواها دموکرات‌ها را در سیاست خارجیشان به نمایش بگذارند و یک واقعیت هم است. و در آخر بگذارید بگویم که همین رویکردی را که شما از طریق تلویزیون و نمایش گذاشتین آگاهی خلق میکنه برای شهروندان افغانستان، نهادهای جامعه مدنی و همگرایی خلق میکنه با اون کسانی که برای ارزش‌های مردم افغانستان و قربانیان جنگ در واقع خواهی میکنند و این در واقع یک ابتکار فوق‌العاده خوبی است شما او را مدیریت کردین. تشکر میکنم آقای ملک ستیز، پژوهشگر روابط بین الملل، و خانم صبا اعظمی، فعال حقوق زن، از حضورتان و حوصله‌تان که تا پایان برنامه با ما بودین. و سپاسگزاریم از شما بیننده های عزیز هم که تا این دم بیننده افغانستان اینترنشنال بودید. تا برنامه بعدی وقتتان بخیر. خدا نگهدار.